دوستان عزیز، در قرغه کابل هستیم، در فستیوال کاغذ پرانی یا به اصطلاح عام ما افغان ها گوری پران بازی. ما آسمان رو ببینید دوستان عزیز، یک قسم گوری پران بازی است. باور کنید دوست سلام و درود نثار شما خوبان عزیزان، انشالله که خوب و صحتمند و سرحال باشین. دوستان عزیز، در قرغه کابل هستیم، در فستیوال کاغذ پرانی یا به اصطلاح عام ما افغان ها گوری پران بازی. ما آسمان رو ببینید دوستان عزیز، یک قسم گوری پران بازی است. باور کنید دست سرا نمیرسه. گوری پران عقل میکنیم، یک دقیقه بعدش میبینی که نه گوری پران است و نه تارت. باور کنید 5 دانه گوری پران خریدیم، هر 5ش رفته متاسفانه. او هم بدون از اینکه متوجه شویم که در کدام جنگ هستیم، در کدام تار هستیم، هیچ معلوم نیست. فستیوال است دوستان عزیزان، میبینن که آمادگی گرفتن همگی. آتش بازی از دوستان عزیز، آتش بازی میبینین نمیبینین ماشم. آها میبینین؟ آها نام خدا آها دوستان بیایید روزا بیایید که ساعتتان تیر شود، لذت ببرین. هی دوستان عزیز، من فکر میکنم با این گپ زدن ضرورت نیست، همگی دیگه میفهمن و همگی میبینن که چی هست و چی نیست. فستیوال کاغذ پرانی. دا د رسنیو ملګرو ته مزاحمت مه کوئ، برای افغانان رسانه شما مزاحمت نکنید. یوتیوبرهای زیاد هم هستن دوستان عزیز، رسانه ها زیاد هستن. نعره تکبیر! فکر نمیکنم دوستان عزیز چیز گفتن باشه، هیچ چیزی گفتن نیست. کاغذ پران ها را ندارین، میسوزن کاغذ پران ها همگی از دوستا. ببینین هر طرف میره پای یک آدم، در پای ما دوستان عزیز بند میمونه، تار بند میمونه. واقعا دا هغه شیبې دي چې موږ یې شاهدان چې د افغانستان خلک د یو بل تر څنګ ولاړ دي په افغانستان کې الحمدلله امن دی، او هغه سازمانونه خلک چې تبلیغات کوي چې افغانستان کې امن نشته او افغانستان کې خوشحالي نشته، نن یې موږ ته ورته په ثبوت باندې رسوو چې افغانستان کې الحمدلله امن ده، افغانستان خلک خوشحاله دي او دغسې خوشحالۍ افغانستان مگه امن است، مردم خوشحال است، هیچ تصویر بعد از افغانستان نمایان نکنین. یه دوستان عزیز گوری پران میتن، گوری پران های ویوو هست، جشنواره رایگان میتن. انشاءالله موږ به په نږدې راتلونکي کې ورته داسې نورې برنامې هم ولرو، او دغو برنامو له لارې موږ د افغانستان د امن تصویر، د افغانستان د یووالي تصویر، د یو بل منلو تصویر، د پخلاینې تصویر، د سولې تصویر دا موږ نړۍ ته وړاندې کوو، او نن هم موږ دا په عمل کې وښودل چې د افغانستان خلک. شما دوستان عزیز گوری پران ها رو ببینید، حرفای از اونا به هر طرف. گوری پران ها رو ببینید در آسمان که چقدر آسمان در بسیار خوب. دوستان عزیز امروز ابری هم است و تافتاب هم نیست، کارم آزار بته دیگه. ببینید افغانستان زنده باد. دوستان عزیز واقعا آدم هزار بار خوشحال میشه وقتی که هموطنهای ما رو یک جای میبینه، وقتی که
لذت میبره آدم از تو دیدن و تو جایا از اینکه هموطنای ما یک جای میشن بدون قومیت بدون تعصب بدون هیچ چیز میاین و از زندگی لذت میبرن. واقعا یک چی میگن یک حس وصف ناشدنی و بسیار خوب است. و بیاین دوستان از این طرف گولی پران بازی ها بریم ببینیم مردم ها را گولی پران هاشون گرفتن. این دوستای ما مثلا اون گولی پران بلند کردن. آها تار از دوستان دیدم پای آدم بند میمانه. دوستان متاسفانه در پایم یک تیکه بند مونده. همه چیز این اسکوترها هم هستن دوستان دیده. حرکت های نمایشی میرن دوستا. محفل اصلی دوستان از اینجا است، اما یک ذره یک بی‌نظمی حاکم است اما متاسفانه یک ذره بی‌نظمی هست. همین که مردم ما خوش از دوستان دید همین همه چیز است. خب یک گوی پرانه رو میونو گوی پرانه آزاد شده دوستان. سعی کنیم مردم چه قسم میدوه اونو آزادی است آزادی است. بریم ببینیم دوستان که چه قسم مردم پوشش میدوه. ما و شما هم بریم و ببینیم سعی کنیم که چی حال میشه سرش. گوی پرانه می طرف میاد دوستان ببینین. سعی کنیم ببینیم چی حال میشه سر از گوی پرانه. اون گرفتنش از آسمان گرفتنش. گلای ارغوان هم دوستان عزیز در تصویر میبینین و هم آسمانه که تمام دوستان عزیز خبرنگارا هم هستن، همگی از دیگه آمدن اشتراک کردن در این فستیوال. ما هم آمدیم، اسکوتربازا هم هستن. بریم دوستان بخشای دیگه دیدن بکنیم باشه. اینا فکر کنم ملاق میکنن. این دوستان باز کسایی که باسکل هم دارن اینا هم آمدن، اینا هم میزنن. از اینا رو ببینیم باز میریم تو با پیش. بچه سعی کن رفتی نمایش ها زیاد از اون طرف هم دوستان چند تا آزاد شده اونم میدون اون گرفتنش یا خبرنگارا هستن دوستا. خوش هستیم که شما را هم کنار خود خوش میبینیم. بخیر باشید، سلامت باشید. خب دوستان نهایت گرامی، بقیه بخشای فستیوال در ویدیوهای شارت براتون در صفحه فیسبوک و یوتیوب میگذارم، میتونین بیننده باشین. ویدیو را
همینجا خاتمه میتیم. ان شاء الله که ویدیو خوشتون آمده باشه، لذت برده باشین. ویدیو را لایک کرده در کانال همچنان سابسکرایب کنین تا ویدیوی بعدی همگیتون به الله متعال پاک و بینیاز می سپارم. روزگار خوب و خوش داشته باشین و در پناه الله متعال باشین. الله حافظ و مددگار همگیتون.